خانم. سلام، حالتون چطوره؟ تابستونو چطور گذروندید؟ راستش من یه سفر کوتاه به کشور ارمنستان داشتم. زیاد اهل ولاگ درست کردن نیستم. ولی دوست داشتم تجربیات این سفر رو براتون بذارم، چون خودم قبل از رفتن کلی دنبال ولاگ ارمنستان گشتم. اینکه برای اولین بار میخوای به یک کشوری سفر کنی خیلی مهمه، بدونی کجا میری، کجاها باید بری و کلی اطلاعات که میشه راجع به اون کشور یا اون شهر بدونی قبل از سفرت. من برای اینکه یه پرواز مستقیم داشته باشم به ارمنستان مجبور شدم از هلند برم آلمان. بعد از 1 ساعت تأخیر هواپیما بلند شد. من همینطور که داشتم فیلم نگاه میکردم چشم به این غروب آفتاب زیبا افتاد. باورتون نمیشه دیدن غروب آفتاب، اونم تو این فاصله، چقدر متفاوت و زیبا بود. شب که رسیدم خوب استراحت کردم و صبح روز اول با دوستم رفتیم سمت دریاچه سون. این منطقه گردشگری که ما الان داریم میریم تقریبا تو 60 کیلومتری ایراوانه. یه جاده زیبا، کوهستانی و سرسبز. خب ما الان رسیدیم به این منطقه‌ای که میخوایم سوار این تلکابینا بشیم. البته نمیشه گفت تلکابین چون شبیه کابین نبودش. این آقا برامون توضیح میده که این صندلی‌ها وقتی رسیدن شما باید سریع سوارش بشید و برید بالا. واقعا خیلی هیجان داشت. برای اولین بار سوار شدم. یعنی امروز کاریو کردم که توی تمام عمرم فکر نمی‌کردم بتونم یه روز این کارو بکنم. خیلی میترسم. یعنی قلبم قشنگ تو دهنم. ببینید چقدر بلندیه. باورتون میشه؟ من و دوستم هر دوتامون برای اولین بار بود سوار تلکابین شده بودیم و جالبش اینه که هر دوتامون هم از ارتفاع میترسیدیم. با اینکه خیلی ترسیده بودیم هر دوتامون، ولی یه هیجان خیلی خاصی داشت، چون من داشتم میدیدم که بچه ها اینقدر آروم کنار خانواده هاشون نشسته بودن و داشتم میخندیدن، ولی من خیلی ترسیده بودم. یعنی اگه با تلفنم مشغول نبودم فکر کنم بیشتر میترسیدم. از اون بالا داشتم میدیدم که همین مسیر رو که ما داریم با تلکابین میریم بعضی دارن با اسب میرن و برمیگردن و خیلی جالب بود. میتونستیم اسب سواری هم بکنیم. خب ما الان اون مسیر رو طی کردیم و اومدیم این طرف کوه. اینجا که ما الان پیاده شدیم کلی جاده های پرپیچ و خمی داره که این ماشینای مسابقه رو کرایه میدن تا بتونن اینجا قشنگ بچرخن با این ماشینا. الان ما از دوباره باید سوار این تلکابینا بشیم و مسیری که اومدیم و برگردیم تا برسیم همون جایی که اول سوار شده بودیم. یه چیزی که خیلی جالب بود این که وقتی داشتیم برمیگشتیم دیگه مثل دفعه اول نمی ترسیدیم. راست میگن هر چیزی برای اولین بار سخته. واقعا ترسم کمتر شده بود. حرکت کردیم تا بریم سمت خود دریاچه سون. اینجایی که ما بودیم تو مسیر دریاچه سونه، یعنی دقیقاً از اینجا تا دریاچه سون 10 دقیقه تا 15 دقیقه راه بود.
ماشین رو پارک کردیم و درست روبروی دریاچه یه بازارچه خیلی قشنگ بود که کلی از این کارهای دستی و هنری که مردم خودشون درست کرده بودن و برای فروش گذاشته بودن. فروشنده این مغازه یه خانومی بود که خیلی قشنگ میتونست ایرانی حرف بزنه. عروسکان کار دستشون خیلی بامزه است. یه کوزه هم دادن دستش. همینطور که داشتیم از این پله ها بالا میرفتیم از همین کارهای دستی که برای فروش گذاشته بودن لذت می‌بردیم. من خیلی چیزای قشنگ اونجا دیدم که دوست داشتم بخرم ولی نمیتونستم بار دستم بگیرم و خیلی سخت بود اگه چیزی می‌خریدی و بعد این پله ها رو هم باهاش بالا میرفتی. اینجا الان دیگه تقریبا بالای بالا هستیم و از این بالا منظره خیلی زیبا بود. اینجا که دارم بهتون نشون میدم دقیقا همون دریاچه سونه که تاریخچه خیلی قدیمی داره. قدمت این دریاچه به 25 تا 30 هزار سال پیش برمیگرده. یکی از جاهای دیدنی و قشنگ همین منطقه این کلیسای بزرگ و قدیمیه که قدمت این کلیسا به قرن 9 میلادی برمیگرده. اونطور که من شنیدم هتل‌های خیلی زیادی دور و بر دریاچه هست که میشه بگیرید و همون اطراف اقامت داشته باشید. تمام این مناطق رو به نظر من تو 1-2 روز میشه گشت و ازش حسابی لذت برد. الان ما داریم اینجا شمع میخریم تا بریم داخل کلیسا و این شمع رو روشن کنیم. از داخل کلیسا هم براتون فیلم میگیرم. الان داریم برمیگردیم بریم پایین که بریم سمت دریاچه. قراره بریم سوار این جت اسکیا بشیم و حسابی تو دریاچه دور دور کنیم. وای خدا عاشق این عروسکا شدم. خیلی خوشگلم. وای خیلی خوب بود، خیلی خوب بود. اصلا فکرشو نمی کردم انقدر دوست داشته باشم. البته اینم بگم برای اولین بار بود سوار جت اسکی شدم و خیلی می ترسیدم ولی خیلی خوب بود. نمیتونستم زیاد ویدیو بگیرم. کلن خیس آب شدم، یعنی خیس آب شده بودیم ولی خیلی حال داد، خیلی خوب بود. یکی از قشنگترین خاطره های این سفر همین سوار شدن جت اسکی بود. برای ناهار تصمیم گرفتیم بریم نزدیکترین رستوران که کنار دریاچه هم بود و یه منظره فوق‌العاده زیبایی هم داشت. غذای محلی سفارش بدیم. یکی از غذاهای محلی و خوشمزه این منطقه ماهی قزلالا بود که ما برای ناهار سفارش دادیم. همونطور که نشسته بودیم از این منظره زیبا داشتیم لذت می‌بردیم و عکس و فیلم از خودمون می‌گرفتیم.
هوا خراب شد، طوفانی شد، باد و بارون. مجبور شدیم جمع کنیم بریم یه جایی که یه سقفی بالا سرمون باشه تا زیر بارون خیس نشیم. خانومی که برامون این غذاها رو درست کرده بود برامون چند تا پتو آورد، چون من واقعا سردم شده بود و داشتم میلرزیدم. فکر کنید تو یه چشم به هم زدن هوا انقدر خراب شده بود که اصلا من داشتم میلرزیدم. خب همونطور که دارید هوا رو میبینید انقدر هوا بد بود که ما دیگه غذامونو که خوردیم مجبور شدیم برگردیم خونه، چون اصلا نمیتونستیم با اون وضعیت باد و بارون بریم جاهای دیگر بگردیم. رفتیم خونه و استراحت کردیم. شبش رفتیم میدون اصلی شهر که خیلی زیبا و رویایی بود، خیلی شلوغ بود. کلاً اونجا زندگی شب تازه شروع می شد، شب‌های زیبای ایراوان. همونطور که داشتیم قدم میزدیم من خیلی مسافرای ایرانی دیدم اونجا. به نظر من ارمنستان خیلی انتخاب خوبیه اگه میخوایم فامیلامون رو اونجا ببینیم. کلن اگه قصد خرید نداشته باشیم، فقط دید و بازدید با اقواممون از ایران باشه، ارمنستان انتخاب خیلی خوبیه. این قسمت هم که دارید میبینید مرکز شهره که کلی کافه و رستوران و مرکز خرید داره. رفتیم داخل یک کافه نشستیم، منتظر دوستمون بودیم. تو این فاصله چند تا نوشیدنی سفارش دادیم. راجع به قیمت ها میتونم بهتون بگم که اونجا که رفتیم رستوران و غذای محلی خوردیم واقعا قیمت ها خیلی پایین بود، ولی داخل شهر بستگی به این داره که چه جور کافه رستورانی میشینی. اگه داخل یک کافه رستوران خیلی شیک بری خب قیمت ها با اروپا زیاد فرق نمیکنه، ولی تو قسمت های محلی و بیرون شهرش خیلی قیمت ها پایین تر بود. اولین شب سفرم اینجوری با گرم گرفتن و صحبت کردن بین ما دوستا تموم شد. صبح روز بعد رفتیم سمت بازارچه ورساژ. این بازارچه یکی از جاهاییه که اگه اومدید ایراوان حتما باید بهش سر بزنید. توی این بازارچه کلی غرفه است که فروشنده های این غرفه ها اکثرشون میتونن فارسی صحبت کنن. اگر که شما به کارهای هنری و دستی علاقه دارید، مثل سفالگری، کارهای نقره‌جات، کارهای مسی، اینجا یه انتخاب خوبیه براتون.
خب ما الان داریم میریم سمت 1000 پله. چیزی که میخواستم این قسمت بهتون بگم راجع به تاکسی هاست که قیمتاشون خیلی خوبه. پیشنهاد من به شما اینه که حتما پولتون رو از قبل چنج کنید. یعنی اگه تومن، دلار یا یورو فرق نمیکنه، هر پولی که دارید حتما چنج کنید و پول خود ارمنستان دستتون باشه. اینجا که ما داریم میریم یکی از جاهای قشنگ و دیدنی ایراوانه به اسم 1000 پله. نمیدونم واقعا 1000 تا پله است یا نه. خب الان ما تقریبا بالا هستیم ولی هنوز خیلی پله مونده، به بالای بالا نرسیدیم. از دوستم کریستینا خواستم به زبان شیرین خودشون یه خوش آمد بگه. Hallo, welkom in Armenia. Բարև ձեզ։ Մենք Հայաստանում ենք, Երևանում։ الان دیگه تقریبا تو بالاترین قسمتش هستیم. این کوهی که دارم بهتون نشون میدم همون کوه معروف آراراته. دیروز که تو اون منطقه کوهستانی رفته بودیم یه خانم ایرانی رو دیدم که به من گفتش که از ایران اومدم برای کوهنوردی به کوههای آرارات رفتن. خیلی جالب بود. الان دوستم داشت برام تعریف میکرد که اونجا هم خیلی جای قشنگیه. خب یه چیزی هم که بخواستم بهتون بگم خیلی جالب بود، اومدن این پله ها به بالا خیلی راحت بود ولی برگشتنش واقعا منو اذیت کرد. همینطور که دارید میبینید هوا دیگه تاریک شد، یعنی تا ما از پایین بیایم برسیم بالا دیگه تاریک شد. الان باید برگردیم بریم پایین که قراره بریم شام بخوریم، بعدش هم با یه دوست دیگه‌مون قرار داریم. خب ما شاممون رو خوردیم، دوستمونم اومد، میخواییم با هم دیگه بریم یه جا بشینیم و یه شب قشنگو که قرار شب آخری باشه که همه دور هم دیگه هستیم، چون من فردا مهمونام از ایران میرسن، صبح زود باید برم پیششون. دوستم هم میخواد برگرده هلند و امشب قراره یه شب قشنگو با هم دیگه داشته باشیم. خب الان دیگه ساعت 3 صبح و من باید برم بخوابم چون صبح خیلی زود بیدار بشم. صبح روز قشنگمون شروع شد. عزیزای دلم از ایران رسیده بودن تا کلید ویلا رو که ساعت 11 باید تحویل میگرفتیم یکم توی این کافه نشستیم. اینم از ویلای قشنگی که کلی خاطره زیبا برامون به جا گذاشت. خیلی باصفا بود. تو حیاتش کلی درخت میوه بود.
این قسمت رو که دارید میبینید استخر آب سردشه که کنارش هم یه آشپزخونه بزرگ داشت با یه باربیکیو. خب این قسمتش هم استخر آب گرمه که سربسته است. همینجا سونا داشت، حموم داشت و یه آشپزخونه مجهزم این قسمت داشت. خب اینم اون آشپزخونه دومیه که تو حیاط کنار اون استخره که سرش بسته بود. اینم داخل خونه که یه سالن غذاخوری داشت، یه سالن نشیمن داشت و یه آشپزخونه بزرگ و طبقه بالا که اتاق خوابا بود و چند تا حموم پایین داشت، چند تا حموم بالا داشت. کلا یه ویلای مجهز برای 20 نفر بود دقیقاً. خب از اونجایی که ما هم تعدادمون خیلی زیاد بود، اینجا برامون خیلی خوب بود و ما تصمیم داشتیم که تمام مدت کنار همدیگه باشیم و زیاد بیرون نریم. به خاطر همین یه همچین جای بزرگی رو انتخاب کردیم که واقعا هم انتخاب خوبی بود و خیلی به همون خوش گذشت. از اونجایی که این ویلا بالای کوه بود، یعنی قشنگ تو منطقه کوهستانی بود، خیلی هواش خوب بود. ما خیلی کم پیش اومد کولر روشن کنیم، کلا خیلی خنک بود. شباش که اصلا خیلی خنک بود، روزام که همش تو آب استخر بودیم، ولی کلا آب و هوای ارمنستان خیلی خوبه. یعنی مثل هوای ایران، شمال ایران میمونه، روزای گرم، شبای خنک. چه خوشمزه. خب من تو اولین فرصت رفتم سراغ میوه های حیاط و کلی واسه خودم انگور چیدم و این آلوهای خوشمزه جای همتون خالی. خب همینطور که دارید میز غذامون رو میبینید، تعدادمون خیلی زیاد بود. غذاهامون بوی ایران میداد و عشق و خوشمزه. بازم جای همگیتون خالی. این دوتا پیشی خوشگل با مامانشون تو این باغ زندگی میکردن. من تو این چند روزی که اونجا بودم بهشون غذا میدادم. هر جا میرفتم دنبالم میومدن. صبح روز اول تصمیم گرفتیم رشته خشکار درست کنیم با آرد برنج تازه‌ای که از ایران آورده بودن. نگم براتون از عطر و طعمش خیلی چسبید.
اینم از رشته خوشکارامون. از اونجایی که اون روز هوا خیلی گرم بود ما همه روز داخل استخر بودیم. اوکی من رفتم. با فامیلا تمام روز رو تو خونه داشتیم لذت می‌بردیم. هر شب می‌رفتیم بیرون. یه شب تصمیم گرفتیم بریم دیسکو ایرانی. یه روزم که از دوباره با فامیلامون رفتیم بازارچه ورسا، چون روز شنبه بود خیلی غرفه‌های بیشتری بود و خیلی چیزای بیشتری تونستیم بخریم. خب الان که من دارم این ویدیو رو میگیرم روز آخره و ما میخواییم ویلا رو تحویل بدیم. یه ویدیوی کوتاه از طبقه بالا براتون گرفتم که نشون بدم. تو راه برگشت به فرودگاه راننده وقتی فهمید من ایرانی هستم آهنگ اندی رو برام گذاشت. کلا مردم ارمنستان واقعا آدمای مهربونی بودن و این تو این سفر به من ثابت شد. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم که از این ولاگ من خوشتون اومده باشه. اگه برای اطلاعات رفتن به ارمنستان دارید این ویدیوی منو میبینید، سفر خوبی براتون آرزو میکنم. تا یه ولاگ دیگه و یه ویدیوی دیگه ایام بکام.